درود دوستان، خوش اومدید به کانال نوالیسم مدرن که درش به تشریح دانش و معرفت جادوگران و بینندگان شمن مکزیک بر اساس آموزه های دون خوان ماتوس و دون کارلوس کاستانرا میپردازیم. خب بچه ها، تو این ویدیو قصد دارم خصوصیات ماهوی نقطه تجمع یا پیوندگاه رو براتون تشریح بکنم، اما قبلش میخوام یک کم درباره پرسشی که آخر ویدیو قبلی مطرح کرده بودم واسهتون توضیح بدم، اینکه پس از مرگ ارگانیسم یک انسان عادی چه اتفاقی واسه پیوندگاهش رخ میده. خب دوستان جواب داده بودن که پیله تخم مرغی در دریای فیوزات دفن میشه. بله این درسته. و پیوندگاه هم در واقع متلاشی میشه بچه ها. برای انسان عادی پیوندگاه تجزیه میشه. تجزیه میشه به چی؟ به تارهای انرژی کیهان. تمام شد. و وقتی که پیوندگاه تجزیه میشه یعنی چی؟ ما گفتیم پیوندگاه قانون ادراک دیگه. یعنی ادراک دیگه تجزیه میشه. ادراک در قالب یک موجود مستقلی که بودیم و توی این دقت‌های مختلف پس زدیم دیگه متلاشی میشه. این من دیگه مستقل نیست. این من دیسنتگریت میشه. حالا انسان عادی یعنی چی؟ یعنی کسی که کالبد انرژی رو به فراموشی سپرده. روح یا نابال رو فراموش کرده. ما سالک رو چی تعریف کردیم؟ کسی که از نیروی قصد یا روح یا نابال استفاده بکنه دیگه. در مقابلش مفهوم انسان عادی وجود داره. کسی که دیگری یا نابال واسش معنا نداره. در حالی که یک سالک جنگجو تحت انضباط خودش میکوشه تا به دیگری یا همزاد یا کالبد انرژیش دست پیدا بکنه. متوجه هستین؟ که حالا اون طریقه دسترسی به دابل رو ما بهش میگیم انضباط دیگه. پیوندگاه بیننده ها تجزیه نمیشه. ببینید بینندگان سعی میکردند که به مناطقی از نقطه تجمع سفر بکنند که بتونن آگاهیشون رو دست نخورده باقی نگه دارن. حالا ما توی جلسات پیش هم در موردش بحث کردیم. بینندگان کهن کجا رو انتخاب کردن، بینندگان جدید در واقع چه مرحله از آگاهی رو برای بقای خودشون اختیار کردن. اما در کل سیر آگاهی کیهانی اینطوره که پیوندگاه میاد و در قالب شاکل انرژی آگاهی رو پرورش میده، رشد میده و نهایتاً به دریای تیره آگاهی برمیگرده. این که پرسید ممکنه به شکل موجود دیگه ظهور کنه بعدش، ببینید اصلا یعنی چی موجود دیگه؟ یعنی تبدیل و تبدل تونال. و ما بهتون گفتیم پس چنین چیزی امکان پذیره دیگه، یعنی به موضع دیگری از نقطه تجمع سفر کنه. بله، مهم اینه که بتونه اون ساختار جدیدی رو که درش قرار میگیره به انسجام برسونه. مقوله‌ای هستش تحت عنوان کوهیژن و یونیفورمیتی که جادوگران کهن در تمامی مواضع نقطه تجمعی که تو حوزه دقت دوم بوده سعی میکردن این دوتا مؤلفه رو رعایت کنن تا به ادراک کلی برسن. فرضاً ساحری که میخواسته خودش رو به سگ تبدیل کنه باید تمرین بکنه دیگه. یعنی به همون ترتیبی که ما تمرین کردیم این آدمیت خودمون رو در واقع از دوران کودکی این شکلی جهانمون رو بسازیمش، به همون ترتیب وقتی که نقطه تجمع رو به جهان یک سگ جابجا می‌کنی یا می‌خوای یک کلاغ بشی باید به انسجام و یک نواختی برسی تا بتونی در اون جهانی که ادراک می‌کنی خودت رو درش درک می‌کنی درش بتونی دست به عمل بزنی. اینو بهش میگن انسجام. دقت میکنید؟ بنابراین بعد از مرگ هم این که میگن تناسخ، بله همیشه یک انتخاب برای بشر وجود داره. آخرین انتخاب خیلی داغان، انتخاب داغانی واقعا، چون معلوم نیست بعدش چی میشه، چون شما بر اساس سطح انرژیت میخوای تونال جدیدت رو انتخاب بکنی و حالا ممکنه هر چیزی هم باشه دیگه. حتما به صورت ارگانیک دوباره تجلی میکنه یا نه شاید غیر ارگانیک هم بشه. بر اساس سطح انرژیشه. اصلا این چیزی به نام شانس تو این مقوله وجود نداره و در این حال هست، ولی نه به اون معنایی که ما فکر میکنیم. بر اساس سطح انرژیته. اگر سطح انرژیت پایین باشه معلوم نیست چه اتفاقی میفته دیگه. بله در دسترس آگاهی ها قرار میگیری و هرچی پیش آمد خوش آمد. درست مثل اتفاقی که توی رویاهای عادی ما میفته دیگه. رویاهای عادی ما بیهوشیم، اصلا نمیدونیم چی به چیه، که تو جلسه بعد بهتون خواهم گفت. به خاطر اینکه سطح انرژیمون پایینه، چون پیوندگاه سیاله، هی جهانهای مختلف رو داره میره لمس میکنه و هی جهان تغییر میکنه و اصلا ما خبردار نیستیم چیه، چه اتفاقی داره میفته.
و بنابراین هرچی پیش آمد خوش آمد. گاهی اوقات یه خواب زیبای آراممون به کابوس تبدیل میشه. یه بار میبینی پیوندگاهت میره تو موضع سگ، یه بار میبینی تبدیل به یک پرنده میشی، یه بار میبینی نقش درخت رو توی مجموعه تونال داری بازی میکنی و خیلی اوقات هم خبر نداری چی هستی در واقع. همین آگاه شدن از ماهیت کالبد رویا در مواضع مختلف نقطه تجمع خودش انرژی نیاز داره. دقت میکنی؟ انرژی نیاز داره. انسان‌های آنی که اصلا نمیدونن چی به چیه. یک رویابی با تمرین همین قضیه رو میفهمه اصلا. گاهی اوقات اصلا همین چی رو فراموش میکنه. پس از مرگ هم دقیقا همین قضیه برقراره. برای انسان‌های عادی اصلا معلوم نیست چه اتفاقی میفته، چون سطح انرژی پایینه. بنابراین معلوم نیست چه اتفاقی بیفته، یعنی از نظر ما معلوم نیست. اما از دید نابال خب سرنوشت ثابته دیگه. شما اگر بتونی مبارزه کنی سطح انرژیت رو بالا نگه داری، چرا که نتونی انسجامت رو حفظ کنی؟ و هدف ما چیزی غیر از حفظ انسجام پس از مرگ ارگانیسم نیست دیگه. بله، برای انسان‌های معمولی چون سطح انرژی قابل قبولی ندارن، به قول کارلوس تقریبا هیچ شانسی برای پیشرفت به جلو ندارن. مرگ مانع نهایی ادراک از دید نابالیسم. خب ظاهرا مثل این که دیگه سوالی نداره. اما میخوام یک سری خصوصیات پیوندگاه رو واسهتون عرض بکنم که چیه داستان. بچه‌ها متناظر با هر موضع نقطه تجمع، چه روی کالبد انرژی چه بیرون پیله چه در عمق پیله، متناظر با هر موقعیتی که این نقطه تجمع اتخاذ میکنه یک من وجود داره. یک موجود انرژی مند، یک ساختار انرژی، یک شاکله انرژی خاص، یک موجود با یک ساختار انرژی منحصر به فرد که یک خود منحصر به فرد رو با یک سری ویژگی‌های رفتاری خاص خودش حمل میکنه که این من بر اساس عمل سرشیرگیری تراوشات عقاب یک مجموعه تونال ثابت و پایدار رو به عنوان یک جهان درک و مشاهده میکنه. اوکی؟ ما بهش میگیم حالا یک مجموعه تونال. یعنی چی؟ A group of tonals. یعنی یک مجموعه از آبجکت ها رو درک میکنه. آبجکت ها از کجا میان؟ همون سرشیرگیری های فیوزات عقاب دیگه که بر اساس اون دقت ما در قالب یک مجموعه تونال به دام میافتن و این باعث میشه که ما مجموعه از اشیاء رو مشاهده میکنیم. دقت بکنید، این اشیاء رو به این خاطر به کار بردن که بر ما مرسوم و معمول در بیداری روزمره، اما در حالت کلی چنین نیست. ما به طور مجرد میگیم یک مجموعه تونال. یعنی چی؟ یعنی وقتی شما پیوندگاهت جابجا میشه به نقطه جدید، یک مجموعه تونال جدید رو ادراک میکنه. یعنی مجموعه تونال تغییر میکنه. انسجام یعنی اینکه این مجموعه تونال رو بتونی فیکس کنی، بتونی پایدار نگهش داری که به همون معنای ثابت کردن نقطه تجمعه. و متناظر با اون منی که در اون جهان خاص وجود داره، متناسب با موقعیت نقطه پیوندگاه، این من یک حافظه انرژتیک رو هم حمل میکنه که در حالت بیداری روزمره تو دقت اول ما بهش میگیم حافظه ارگانیک، یعنی تو مخ ماست دیگه. و این نکته خیلی مهمیه که در حوزه دقت اول ما یک چنین حافظه فیکسی داریم. وقتی که پا به فراتر میذاری وارد تمرکز ثانوی میشی، دیگه حافظه ها از نوع انرژیه و خیلی جالبه که این حافظه ها که هر کدوم از این منها حمل میکنه یک حافظه مربوط به همون جهانی هستش که داره درش زندگی میکنه. کاملا مجزا هست از سایر موقعیت های منها. این نکته خیلی مهمه. شما به هر موضع نقطه تجمعی که روی کالبد انرژی رو اخذ میکنید، یک من با یک سری خصوصیات رفتاری در یک تونال خاص، در یک گروه تونال خاص، با یک حافظه خاص و کاملا مربوط به همون جهان دارید. همین قضیه باعث میشه که وقتی پیوندگاه شما جابجا میشه به یک جهان جدید، به یک موضع جدید، یک تونال جدید پیدا میکنید، چیز دیگه یادت نمیاد از کجا اومدی. دقت میکنید؟ چون یاد نگرفتی که با حافظه انرژتیکت کار کنی. هنوز نمیدونی که برای هر موضع پیوندگاه یه حافظه وجود داره.
تنها حافظه‌ای که ما یاد گرفتیم باش کار کنیم و برای ما اون ذهن رو پدید آورده همین حافظه ارگانیک ماست که بخشی از کامپیوتر فیزیکی ما در واقع محسوب میشه. اینم بگم بهتون بچه‌ها، من نمیخوام وارد تقسیم بندی سطوح مختلف آگاهی از نگاه فروید بشم، حالا بحث خودش رو داره. ما داریم بر اساس تئوری پیوندگاه پیش میریم. جابجایی تحتانی منظور همون شیفتینگ بچه‌ها، اینکه اشاره فرمودید. دیسپلیسمنت معمولا جابجایی به توی حوزه ناشناخته غیر انسانی دیگه. دقت میکنید خیلی مفهوم پیچیده تریه، باز بعداً بیشتر توضیح خواهم داد. خیلی ها سوال میپرسن که این جهانهای موازی چی هستن. ببینید اگر بخوایم بگنجونیم این مفهوم رو در قالب نوشن پیوندگاه، باید بگیم متناظر با هر موضع نقطه تجمع یک جهان درک و مشاهده میشه، یک من وجود داره. حالا نقطه تجمع به موضع جدید بخواد نقل مکان بکنه، اتفاقی که میفته اینه که شما جهان دیگری رو درک و مشاهده خواهید کرد دیگه. درسته؟ سوالی که میپرسن اینه که این من کدوم یکی هستن. ببینید اگر بخوایم بحث‌های تئوریتیک چیزی که روی فیزیک مطرح کردن رو بهش بپردازیم، باید بریم وارد استرینگ تئوری بشیم که یک ورژن یونیفاید شده ای از این استرینگ تئوری های ایندیپندنت رو اومدن یونیفاید کردن و متحد کردن، به این تئوری رسیدن. رافی بخوام بگم میگه که آقا جان این من تو امان در بی نهایت جهان وجود داره و ما میتونیم از این تئوری بهره بگیریم. ولی خب نیازی نداریم، ما با همون تئوری پیوندگاه میتونیم خوب کار کنیم. ما یه سطح انرژی داریم ثابت فعلا. این سطح انرژی به میلیاردها میلیارد من در جهانهای مختلف تقسیم شده. حالا خیلی فنیش کنیم، باید باز از ابزارهای خیلی پیشرفته مثل انتگرال کمک بگیریم که بخوایم سطح انرژی رو باز تقریب بزنیم در جهانهای مختلف، که نمیخوام وارد اون بشیم. این من تو امان در بی نهایت جهان وجود داره که سطح انرژیش تقسیم میشه به این بی نهایت جهان و ما بر اساس موضعی که پیوندگاهمون اخذ میکنه این انرژی رو تخصیص میدیم و متمرکز میشیم به همون جهان نظیرش و در اونجا زیست میکنیم. دقت میکنیم از نظر توپولوژی و هندسه اگر بخوایم بگیم این جهانها چه ارتباطی با هم دارن، مثلا مثال بهتون بزنم، شما توی جهان قارچ، کسانی که قارچ مصرف کردن یا وارد یک گروه تونال جدید میشن دیگه. چه میدونم اشیا رو براق‌تر میبینن، نمیدونم یکی رنگین کمان میبینه. این یعنی که یک مجموعه تونال جدید رو اینها ادراک میکنن دیگه و خودشون هم اعمال و رفتارشون فرق میکنه، چون یک من جدید در یک جهان جدید داره زندگی میکنه که به کمک قدرت و انرژی قارچ تجربهش میکنن. این که میگیم یک من جدید، این بدیهیه. چرا؟ چون میگیم به لحاظ هندسی این نقطه تجمع دقیقاً یک موضع رو که انتخاب میکنه، شکل انرژی ما یک شکل خاص و منحصر به فرد میشه. فرضاً اگر نقطه تجمع به بیرون پیله بره، شکلی مثل چپخ پیدا میکنه، پس ما یک شکل جدید هستیم، یک موجود جدید هستیم. وقتی به درون میره یک موجود جدید دیگه هستیم. فرق میکنه و این بدیهی هستش که ما یک موجود جدید خواهیم شد. بهتر اینه که بگیم آقا جان این من تا امان در بی نهایت جهان وجود داره، منتها من اون کالبدی رو تجربه و لمس میکنم که پیوندگاه من در موضع متناظر با اون جهانش قرار گرفته و مستقر شده. دقت میکنیم حتی از نظر فکری بخواید نگاه کنید، به هر نسبتی که این من جابجا بشه و به جهانهای مختلف بره، به همون نسبت من از انرژی مختلف این کالبدهایی که تو جهانهای مختلف هستند استفاده خواهم کرد و سطح انرژی پایین خواهد اومد. اما برعکس به همون نسبتی که متمرکز باشم به یک موضع نقطه تجمع، واضح هستش که در مصرف انرژی صرفه‌جویی خواهم کرد. بچه‌ها یه نکته‌ای هم وجود داره، این رو می‌خواستم بهتون بگم. از نظر هندسی این جهان‌ها به هم پیوسته هستن. یعنی مثلا 1 میلیمتر 1 سانتی متر پیوندگاه جابجا بشه، خب واضحه که جهانی که شما درک میکنید از نظر گروه تونال و ساختار هندسی خیلی نزدیک به جهانی هستش که الان دارید میبینید دیگه. اما اگر مثلا جابجایی پیوندگاه به 10 سانتی متر 20 سانتی متر بخواد برسه، این وارد حوزه دقت دوم میشه دیگه. اصلا شیء فیزیکی در اون مجموعه تونال جدید وجود نداره.
یعنی اصلا قوانین فیزیکی دیگه فیل میشه، دیگه اصلا خیلی هندسه اون فضایی که ما درش قرار میگیریم عجیب و غریب و پیچیده میشه و اون ناشناخته است. واسه همین بهش میگن قلمرو ناشناخته. بنابراین به تناسب میزان جابجایی پیوندگاه، حالا عمیق‌تر باشه یا سطحی باشه، جهانهایی که ما درک و مشاهده میکنیم به همون نسبت پیچیده‌تر یا ساده‌تر خواهند بود. مواضعی که در دسترس انسان قرار میگیرن برای دستیابی و درک و مشاهدهشون همش به سطح انرژی سالک برمیگرده. هرچی انرژی بیشتری رو شما ذخیره کرده باشی، واضحه که توی رویابینی فرضاً میتونید به جهانهای ناشناخته تری سفر بکنید و پدیده های عجیب و غریب تری رو تجربه کنید. ساحران تبار دونخوان در دوره جدید 600 موضع مختلف از نقطه تجمع رو تجربه کردن و درش کاربرد انرژیشون رو به انسجام رسوندن. خیلی نکته مهمیه. نه اینکه 600 تا موضع رو صرفا تجربه کرده باشد. من به شما میتونم قول بدم که تک تک شماها توی رویاهاتون بیش از 600 موضع مختلف نقطه تجمع رو درک و مشاهده کردید. چرا؟ چون حس کردید دیگه، بارها شده یک رویا رو دیدید که دوباره دارید تجربه میکنید. دلیلش اینه که پیوندگاه شما دوباره به موضعی رفته که قبلا تجربه کرده بودید و دارید حافظه اون جهان رو یادآوری میکنید. میگید که من اینجا بودم قبلا، هزاران بار شده این اتفاق افتاده و به مواضع مختلف و جهانهای مختلف رفتید. اما این فرق میکنه با اینکه به انسجام رسیده باشید. انسجام زمانی به کار میره که شما میخواید به یک موضع پیوندگاه سفر کنید، در اونجا زندگی بکنید و در اونجا بمیرید، حتی کاری که جادوگران کهن انجام میدادن. این 600 موضعی که دونخوان اینجا اشاره میکنه مواضعی هستند که ساحران تبارش بهش دست پیدا کردن و درش زندگی کردن و خیلی ها هم درش مردن. در واقع ما هم هدفمون اینه که کاربرد انرژیمون رو به یک چنان سیالیتی برسونیم که بتونیم با این مواضع جدید کار بکنیم. بعد از مرگ بتوانیم خیلی راحت به هر کدوم از این مواضعی که تمرین کردیم و درش حافظمون رو تقویم زدیم دوباره سفر کنیم و در اونجا برای مدتی حتی بمونیم. چیزی که بهش میگن پناهگاه تصادفی. از این پناهگاه ها رو بسازیم. حتی ابن عربی هم بهش اشاره میکنه به نوعی، اینکه به توسط قوه قصد یا خیال در واقع ساخته میشن اینا و بتونیم برای مدتی اونجا بقا پیدا کنیم که یه سری کارهای تکفیری رو باز انجام بدیم. از این 600 تا مثلا یه نمونهش جهان کلاغ بود که دونخوان از مستاجر مکستیز یاد گرفته بود دیگه. درسته؟ یعنی که شما بتوانی آگاهی خودت رو تغییر بدی به ادراک یک کلاغ از کیهان. یعنی سرشیرگیری هایی که یک کلاغ انجام میده برای ادراک کیهان رو تو هم یاد بگیری که انجام بدی و مهمتر از اون پیوندگاهت رو بتونی در جهان کلاغ فیکس بکنی، ثابتش بکنی. این همون چیزی هستش که بهش میگیم انسجام دیگه. اگر نتونید تو اون جهان رو ثابت نگه داری فرقی نداره با رویاهای عادی که میگم تو رویاهای شبانه ما 1000 تا از این مواضع رو میریم درک و تجربه میکنیم و هیچ اهمیتی هم نداره. مهم اینه که بتونی پیوندگاهت رو در موضع جدیدش فیکس بکنی، یعنی اون جهان رو بتونی پایدار کنی، اون جهان متناظر با اون موضع نقطه تجمع رو پایدار و ثابتش کنی و درش بتونی دست به عمل بزنی. حالا ساحرها در این نقطه بهش میگن وقتی که این فن رو به کمال رسوندی اصطلاحاً میگن ساحر یا سالک به ادراک کلی اون جهان رسیده. این 600 موضع نقطه تجمعی که دونخوان ازش یاد میکنه 600 جهان مختلف متناظر با 600 من مختلف با 600 موجودیت مختلف بوده که ساحران تبار دونخوان درشون به ادراک کلی رسیدند. دقت میکنید؟ موضع مربوط به ادراک یک درخت، مربوط به ادراک یک ابر، ادراک یک کلاغ، ادراک حشرات و غیره. همه اینها رو دونه دونه آزمون و خطا کردن، همش هم با کاربردهای رویاشون بیشتر انجام میدادن. و میدونید دیگه کاربرد رویا اون سیالیت لازم رو داره که بتونه اون تبدیل و تبدل تونال رو انجام بده. نابالها جسماً میتونن راحت تبدیل بشن، اما با توجه به رسالتی که توی گروه هاشون دارن معمولا انرژیشون رو بیشتر تخصیص میدن به آموزش سالکان گروه تا اینکه بخوان از این کارا کنن. اما سیلوی و مانوئل خب واضحه دیگه، اینا تو سطح انرژیشون اونقدر بالا هستش که خیلی راحت میتونن به هر چیزی تبدیل بشن.
دونگنارو که بیشتر با کاربرد رویاش بوده راحت میتونسته تبدیل و تبدل پیدا کنه. خیلی خب بچه‌ها، بحث پیوندگاه تا همینجا بمونه. مابقی رو من جلسه بعد خدمتتون عرض خواهم کرد. اگر سوالی چیزی دارید بپرسید تو بخش کامنت ها، هر چی دارید بپرسید. اون بحث پیوندگاه باید پله پله پیش بره، اصلا خیلی مبسوطه. خیلی ممنون که همراهمون هستید. ضمناً بچه‌ها حتما ویدیوهای مرتبط رو هم تماشا کنید تا مطالب نوبالیسم مدرن خوب واسهتون جا بیفته. در پایان اگه علاقه‌مند به مباحث مرتبط هستید لطفاً کانال نوبالیسم مدرن رو سابسکرایب کنید. با لایک یا دیسلایک کردن ویدیو کمک میکنید تا این دانش در دسترس منتخبین رو قرار بگیره. یادتون هم نره که پرسش‌های ارزشمند خودتون رو واسمون کامنت کنید تا هر چه زودتر با پاسخ دادنشون در حد اقتدار انجام وظیفه کرده باشید. همچنین برای کسب اطلاعات بیشتر پیرامون معرفت نوبالیسم مدرن، آثار، کتب و دوره‌های آموزشی مربوطه میتونید ما رو در شبکه‌های اجتماعی که لینکشون تو بخش توضیحات همین ویدیو قرار داره دنبال بفرمایید. به امید دیداری دوباره، باشد که در مسیر هوش پایدار بمونید.